سلام، خسته نباشین دوستان. خب در مورد مطلبی که من توی گروه نوشته بودم، گروه جدیدی که درست کردیم و گفتیم که اصلا کلا یه بحثی بود که تقریبا چند هفته من حسابی درگیر خودش کرده بود و دیگه تصمیم گرفتم به نوعی در موردش صحبت کنم، ولی خب اینقدر مطالب زیاده که در واقع بخوام همه رو ادیت کنم کنار هم قرار بدم و در موردش صحبت کنم خیلی وقت میگیره. به خاطر این گفتم ویدیوها رو یکی یکی پلی میکنم و بعد در موردش صحبت میکنیم که در واقع به چه صورتی هستش و ما در واقع چه چیزی رو میخوایم در موردش صحبت کنیم. این چیزی که مطلبی که هست در مورد در واقع New World Order هستش. حالا بخوایم اینجوری بگیم، نمیدونم به فارسی شاید بتونیم بگیم یک نمیدونم حالا فرمان جهانی جدید چجوری ترجمه میشه، ولی صحبتی که هستش اینه که این در واقع مطلبی هست که از تقریبا سالهای پیش این شروع شده. تقریبا میشه گفت از سال، حالا در واقع ویدیو هست که براتون میذارم، تقریبا سالها رو حالا اگه اشتباه نگم در اون دقیقاً دور اعلام میکنه که چجوری در واقع این ایده اصلا به وجود اومد و بعد به چه صورتی 4 نفر از در واقع بانکدارهای معروف امریکا نشستن و حالا دولت فدرال رو برای اون خواسته هایی که در نظر داشتن به وجود بیارن. یک مقدار از این صحبت این شخص رو میبینیم. Have lain dormant. The United Nations can offer them new life. These institutions play a crucial role in our quest for a new world order. Their agenda is control. Control of our currency, control of our families, of our freedoms, of our religions. یعنی در واقع چیزی که داره میگه این شخص، کسی که خودش داره اعلام میکنه که میگه در واقع میخوان تمام زندگی ما رو کنترل بکنن، که صحبت اون بوش اول رو هم که زمانی که رئیس جمهور امریکا بود شنیدین که اومد و برگشت گفتش که در واقع یکم مهمترین کارهایی که بعد انجام بدن همون نیو ورلد اوردر هستش. در واقع میگه که همه چیز رو اینا میخوان، یعنی تمام زندگی ما رو میخوان کنترل بکنن و چیزی رو نمیخوان برای کسی باقی بذارن. میخوان دین و مذهب و نمیدونم تمام فکرهای شما رو در واقع در نظر بگیرن. میگه پشت دلار امریکا میگه در واقع پرامیدی هست. حالا پرامید نمیدونم به فارسی اون مثلث میشه که اونجوریه، نمیدونم چی میشه اسمش، که در واقع اینها اون علامت یا نشانه هست که اینها برای بیشتر چیزاشون استفاده میکنن و اون علامت چشمی که در بالای این پرامید قرار میگیره. البته این علامت چشم رو خیلی از مذهب‌ها استفاده میکنن. به این نشانه نیست که هر جا ما یک چشم رو دیدیم میتونه نشانه بدی باشه، ولی در واقع نوع استفاده که با این پرامید میشه کاملا مشخصه که میخوان در واقع اون قدرت خودشون رو به عنوان ورد اوردر یا همون نیو ورلد اوردر در واقع نشون بدن. این شخص الان پشت دلار رو نشون میده. میگه پشت دلار رو میتونید نگاه کنید، $1 رو که در واقع نمیدونم حالا به چه زبانی، لاتین نمیدونم چی هستش، پشت دلار $1 در واقع اینو نوشته. Just to give you an idea of how black is white and topsy is turvy in relation to our perception of what's going on compared with what is. In New York Harbor is a lady holding a lighted torch, a Statue of Liberty. در مورد اون مجسمه آزادی امریکا الان داره صحبت میکنه این شخص. 99.9% of them believe that stands for. In fact, that was given to New York Harbor by French Freemasons who knew that it was an Illuminati symbolism of we control the show, we're telling you, but because you don't know the secret language and we've given you another version of it, freedom, you don't know what's going on. در واقع این شخص داره میگه مجسمه که عنوان مجسمه آزادی در واقع داده شد از طرف یه گروه یا اشخاصی بود در واقع که این مجسمه رو برای امریکایی‌ها ساختن، فرانسوی بودن
و اعلام کردن که در واقع اون مسئله که شما دنبالش هستین و ما حالا به صورت مجسمی هم در اونجا براتون قرار میدیم که در واقع بتونید بگید آره در واقع اون نشانه‌ای که میگن در واقع اون چشمی که همه چیز رو به صورتی کنترل میکنه رو در واقع یک سمبل براش درست کرده باشن. یا همون ایلومیناتی هست که در مورد ایلومیناتی یا لومیناتی در واقع در ویدیوهای بعد بیشتر صحبت میکنیم، چون تمام نیو ورلد اوردر برمیگرده به اون داستان لومیناتی. اینجا میگه سازمان ملل در واقع همین ساختمانی هست که The New World Order داره تشکیل میشه و فرمونهاش از همینجا صادر میشه. در واقع یک جهان اینا میخوان با یک رهبر با یک قانون. این دقیقاً میگه همون چیزی که هیتلر میخواست. یعنی در واقع هیتلر این عقیده رو داشت و اینا دارن آرزوی هیتلر رو در واقع به واقعیت میرسونن. در واقع این بوش بزرگ داره میگه که در واقع اون بوش بزرگ نه منظورم اینه که آدم شخصیت بزرگی بوده منظورم یعنی بوش پدر هست، حالا اینجوری بگم. بوش پدر در واقع داره میگه که سازمان ملل الان بهترین موقعیت رو داره برای اینکه بتونه نیو ورلد اوردر رو یا همون فرمان دولت‌های جدید رو به وجود بیاره. یعنی خیلی راحت اینجا گفت باید این دولت باید جهانی بشه به جای اینکه ما بخوایم از زور یا جنگ استفاده بکنیم. در واقع داره در مورد جنگ جهانی‌ها و این مسئله صحبت میکنه که اینها کمک کرد که این سازمان ملل به وجود بیاد و قدرت بیشتری بگیره. در واقع در مورد تظاهراتی داره صحبت میکنه که میگه هزاران نفر از مردم امریکا اومدن و در واقع سعی کردن که این در مقابل بانک جهانی تظاهرات کردن و میخواستن اون مسئله جهانی شدن رو از بین بردارن. اینجا در واقع در مورد صحبت میکنه در مورد این رئیس جمهور امریکا که چجوری پله به پله به کشورهای دیگه حمله کردن و چجوری اومدن خواستن این منابعی که داشتن، ریسورسایی که داشتن رو مال خودشون کنن در واقع. و خیلی راحت هم دارن میگن که اینا اشتباهاتی بوده که ما در واقع مخفی شد، باید سیل بشه و جایی نگهداری بشه و نه باید به صورت عمومی به کسانی اعلام بشه. ایلومینیشن برمیگرده به همون ایلومیناتی که در موردش صحبت کردیم. دوباره این بوش پدر هست داره میگه. ببینید که چقدر تکرار میکنه اینو که حتی میگه یکی از بهترین موقعیت‌ها برای آیندگان ماست و برای مردم آینده است. این صحبتیه که توی خیلی از توی مکزیک اومدن چیپ گذاری کردن. در واقع یکی از چیزهایی که این دولت جهانی میخواد انجام بده اینه که میخواد تمام مردم دنیا رو چیپ بذاره که بتونه همه چیز رو کنترل بکنه و زیر نظر خودش داشته باشه و برای اینکه بخواد این کار انجام بده و بتونه نفوذ بکنه، حالا در آینده میرسیم به صحبتایی که میشه در این ویدیو و ویدیوهای دیگه که چطور اصلا این برنامه‌های مثلا تروریستی برنامه‌ریزی میشه، چجوری 9/11 مثلا برنامه‌ریزی میشه و اصلا کلا این 9/11 خودش یعنی چی، چرا مثلا در این تاریخ باید حتما برج‌ها نابود بشه یا چرا اصلا
حتی شما تو امریکا وقتی میخواین امرجنسی کال هم بزنین باید 911 یعنی 911 رو بگیرین و تقاضای کمک بکنین. یعنی اینا همه برمیگرده به همون مسئله سمبل ها یا آیکون ها یا ایده هایی که در زندگی روزمره آدم ها قرار میدن که بیشتر آدم ها، حالا بیشتر این داره در مورد خود امریکا صحبت میکنه، که اینها رو انجام میدن و در واقع اینها میشه به عنوان یه سمبل که ملت و دولت، یعنی ملت در واقع دارن انجامش میدن، دنبالش میکنن بدون اینکه اصلا بدونن چه اتفاقی داره در اطرافشون میفته. و این مسئله چیپ گذاری هم یکی از هموناست که چرا اصلا میخوان چیپ گذاری کنن و برای اینکه بتونن این چیپ گذاری رو انجام بدن باید و چجوری اجازه داشته باشن که تمام زندگی خصوصی مردم رو کنترل بکنن. تمام اینها برنامه‌ریزی شده از سالهای گذشته که همش برمیگرده به همین بهانه مسائل تروریستی، حمله های مسلمان ها به کشورهای دیگه، که تمام اینا برنامه‌ریزی شده است و واسه اینه که بهانه داشته باشن که بتونن همه چیز رو زیر نظر داشته باشن و بتونن زندگی خصوصی همه رو کنترل بکنن. این الان تو استاک مارکت هست، این شخص که خودش داره میگه ما باید یک استاک مارکت جهانی درست بکنیم که بتونه در واقع همه چیز رو کنترل بکنه. این هم در واقع حالا یادم نمیاد چی کاره انگلستان بود، همون نخست وزیرش بود یا چیزی، که اونم همینو گفت. اوباما هم همینو داره میگه که اروپایی ها و امریکایی ها باید با هم دیگه نزدیکتر کار بکنن و بیشتر باید تلاش بکنن که در واقع همکاری های خیلی محکم‌تری رو داشته باشن. ببینید که تمام این رهبرای انگلیس و امریکا دارن در موردش صحبت میکنن. کلینتون هم همینو گفت ما در واقع همون نیو ورلد اوردر رو احتیاج داریم. که در مورد همون راوند تیبل گروپ داره صحبت میکنه که همون سازمان ملل یا شورای امنیت میشه که میشینن و در مورد مسائل جهان به خودخواهانه تصمیم میگیرن. The New World Order really is a tool for addressing a new world of possibilities. This is the third leg of the New World Order. Now, much has been said by the Secretary of State and others about the New World Order. نه همه دارن همینو میگن. اینم جان کری بود فکر کنم اسمش، الان شاید اسمش رو اشتباه نگم، که این زمانی بوده که سناتور بوده، هنوز توی کاخ سفید با اوباما همکار نکرده باشه و در مورد این مسئله صحبت میکنه و میبینید که چجوری این مسئله همینجور پشت سرم داره گفته میشه. I have no doubt about the potential of this moment to be defining in terms of history, but that definition can be negative as well as positive. And how negative or positive it will be will depend on what kind of new world order we really create. Can it truly be said that the United States of America, trading off better treatment to China for an abstention on a vote, cozying up to Syria with its record of support for terrorism, or making promises to other countries in exchange for a hold your coat, you go ahead and take the risks and casualties endorsement. این در واقع بیشتر ناراحتیش حالا سر همون مسئله که امریکا چجوری داره این دولت جهانی رو داره درست میکنه، یعنی میگه باید کارهایی که توی چین انجام داده یا حمایتی که مثلا در واقع از تروریستای سوریه انجام میده یا در واقع نه این اتفاقی که الان توی سوریه داره میفته، این صحبتش از قبل هستش. Can it truly be said that these create a new world order? Can it really be said that we're building a new world order when it's almost exclusively the United States who will be fighting in the desert? Not alone, but almost. میگه این دولت جهانی رو واقعا امریکا داره میسازه که تنهایی خودش داره همه کار انجام میده. یعنی در واقع ناراحتش از اینه که میگه باید این شرایط بهتر بشه. Can it really be said that this is a true new world order when it lacks a true United Nations collective security effort with a full measure of international cooperation and burden sharing?
حالا اینجا تا اینجا در یه صحبتی بود در مورد اینکه در جمهوری آمریکا و حتی دیدیم بعضی از شخصیت انگلستان چقدر فشار دارن روی مسئله دولت جهانی، همون نیو ورلد اوردر یا حالا هر معنی دیگه بخوایم تو فارسی براش پیدا بکنیم. اینجا برمیگرده در مورد Skull and Bone Secret Society صحبت میکنه. این چی هستش؟ ببینید این در مورد یک گروهی الان صحبت خواهد کرد که اینها در واقع به نوعی یک ایده های شیطان پرستانه دارن و این ایده های شیطان پرستانه در واقع یه تمپل دارن، یه معبد دارن که اینو به صورت جمجمه های حالا انسان و استخوانی که اونجا در اونجا نگه می‌دارن که در موردش حالا همه توضیح میده که این سوسایتی اصلا به چه صورتی هستش و این گروه به چه صورتی هست، کیا اصلا عضوش هستن. اینا کسانی هستن که تو معبد جمع میشن، عضوهای جدید گرفتنشون خیلی سخته، یعنی تستای خیلی زیادی میکنن تا کسی رو بخوان و معمولا اون شخص بعد حالا قدرتمند باشه و یه سری اشخاص هم دارن که در واقع کارهایی رو براشون انجام میده و در موردش توضیح میده که چجوری مثلا یه سری از بانکدارهای معروف امریکا یا رئیس جمهور امریکا مثل بوش پدر و بوش پسر و حتی برادرش و حتی اگه بدونین در حال حاضر هم یک بوش جدید دوباره داره همراه با هیلاری کلینتون میخوان بیان و در واقع جزء این گروه بشن و حتی خود جان کری هم به همین صورت هستین، هم در واقع جزء این گروه هستش. این میخواد در مورد این گروه و این حرکت ها انجام بشه. این شخص این رو در واقع تأسیس کرده. میگه در واقع داره توضیح میده که اسمش رو چجوری انتخاب کردن در اون معبدی که بودن که زمانی که این علامت رو پشت درهای اتاق میتینگشون میذاشتن کسی حق ورود نداشته. یعنی در واقع میخواستن بگن تصمیمی که ما میگیریم تصمیمی هست که خیلی مهمه. این شخصیتی هست که یکی از شخصایی هست که از این گروه خارج شده در اون سال، حالا ننوشته چه سال این اگه اشتباه نکنم، حالا نمیدونم در تاریخ چیزی گفته میشه، ولی به قیافه و تیپ خودش و اشخاصی که حالا توی ویدیو هستن میخوره طرفای دهه حدود شاید به 70 یا 80 باشه، حالا 1970 80 این دهه ها شاید باشه. میگه تا 6 ماه قبل من داشتم سعی میکردم که ثابت کنم هم چیزی وجود داره. میگه در واقع براش یه سری داکیومنت فرستادن که اینها رو در کنار هم قرار بده که این برمیگرده به این که قرار بود کمک کنه به کرزه این معبد که بگه چجوری اینا بخوان با هم دیگه در تماس باشن و تماس بگیرن. یه کتاب هم نوشته که در موردش توضیح داده. این الان داره از بوش میپرسه، میگه همچین اسکال اند بون یه سوسایتی هستش که حالا یه سوسایتی ما میگیم سوسایتی هستش که در واقع اینا در موردش صحبت میکنن و میگه سکرت هست، مرموز هست که بوش جوابش داد گفت خب اگه سکرت ما نمیتونیم در موردش صحبت کنیم که 322 الان first of all, he's not the nominee, and but look, I look for you. No, I'm not going to lose. You both were members of Skull and Bones, a secret society of Yale. همین شخص الان جان کی داره میپرسه. Not much because it's a secret. Is there a secret handshake? Is there a secret code? که ازش پرسید گفت دوباره این چی هستش که خیلی برگشت گفت نمیتونم چیز زیادی در موردش بگم چون سیکرته. I wish there were something secret I could manifest. 322
322 در واقع حالا توضیح میده که این عدد رو چرا استفاده میکنن در واقع. The tomb has a dark, labyrinth-like layout that spans 3 floors in Latin. این در واقع معبدشون هست که میگه 3 طبقه داره و کسی هست که در موردش شما این الان شبیه سازیش هستش بر اساس اون صحبت‌ها یا چیزایی که اون شخص گفته که به چه شکلی در واقع وجود داره، اینا شبیه سازی براش انجام دادن که داره توضیح میده. عکسای خیلی قدیمی، استخوان‌هایی که جمع میکنن، میگه جمجمه یک انقلابی مکزیکی هستش. ایندیان چیف یعنی رئیس. حالا ما 2 تا ایندیان داریم، خب یکی ایندیای سرخپوستای خود امریکایی هست یا سرخپوست خود کشور هندو میگن حالا ایندیان، ولی اینجا حالا من هستم به اینه که بیشتر منظورش همون سرخپوست استخوان سرخپوست هستش. و میگه دیکتاتور پانامایی که استخونش اینجا هست و میگه دری هست که درش نوشته 322. میگه کاندیدا در واقع اینجا میشینن. ببخشید، میگه 322 علامت معرفیشون هست. داره میگه تمپل معبدشون به چه صورتی هست، اندازش چقدره. ببخشید. اینها ویدیوی هستش که به صورت مخفیانه از داخل همین معبد گرفتن و حالا در مورد شخصی صحبت میکنن که این و یه سری صدا تونستن ضبط بکنن و اینها رو به خارج بیارن. So that's where they have the ceremonies in the outdoor part of it. Part of it was indoor. So we only got to see the outdoor part. Right. We only got and to listen to the outdoor part. God only knows what went on indoors. And what did you hear? What was it you know? You managed to get this unique it was disgusting. It was gross. I mean یعنی این زنی که داره تعریف میکنه که به چه صورتی هم حالا نشون میده که چشما رو بستن و بردنش داخل، داره توضیح میده که چقدر حالا دیسکاستینگ، یعنی چقدر حالا به قول خودم فکر کنم میشه چندشاور بود. میگه مراسمشون که داخل این معبد دیده. میگه نمایشی که نشون میداد مردم، کسی که اونجا بودن کاندیدا رو میخواستن در واقع از بین ببرن. این صدای واقعی است که از اونجا ضبط کردن و بیرون آوردن. میگه 15 کسایی که اونجا هستن معرفی میشن به جمجمه هایی که در اونجا وجود داره. Has what some might see as a strange fascination with death, skulls and bones. There's the chants too, difficult to hear first of all, but including the devil equals death, death equals death. و میگه مراسمی که در واقع دارن و میگن که در واقع میان کاندیدا اول خودشون رو معرفی میکنن به اون جمجمه هایی که وجود داره، چون مراسمی که دارن و کسایی که قراره عضو این گروه بشن رو در واقع باید یک مراسم خاص هست که میگن باید حس بکنن که در واقع مرگ یا مردن همون برابر با در واقع شیطان هست، یعنی در واقع خودشون رو به شیطان میفروشن و از یه طرف دیگه که مرگ مساوی مرگ میشه که در واقع منظورشون اینه که دیگه آینده یا حالا دنیای دیگه براشون وجود نداره. Rituals have been honed over centuries, giving the
a society a weird set of traditions, rules and secrets. For example, initiates are known as neophytes, outsiders, simply barbarians, and the number 322 is sacred. Critics of Skull and Bones. اینجا در واقع داره توضیح میده که اینا به چه صورت دارن این کارها رو انجام میدن. یه حالت و در واقع حالا اینجا رو شبیه سازی کردن نسبت به همون مراسمی که این زن دیده بوده. Always according to its critics, the number 322, the order's identifying number, hides a coded message. The 32 represents the year of its foundation. داره میگه که 32 اول مربوط میشه به 1832. 1832 سالی بوده که این گروه درست شده. دو آخر به معنای second chapter یا همون دومین جلدش یا دومین نسخه‌اش یا همچین چیزی میشه. میگه کلکسیون خیلی بزرگ از وسایل ناتسی رو دارن اینا در واقع. همون نازیای آلمانی. میگه چه کسی مرد در واقع چی بهش میگن حالا روشن فکر فکر کنم میشه، چه کسی مثلا احمقه، چه کسی ثروتمنده، چه کسی فقیره. ظاهرا شعارشونه. داره میگه دانش آموزایی بودن که موفق شدن وارد بشن به اون تمپل و این در واقع نوشته ها و مطالبی که اونجا بوده بتونن یه سری ایده ها و دانسته ها رو به بیرون انتقال بدن. خب این داره همون توضیحات 322 رو میده که چجوری ساخته شده. من یکم برم جلوتر. حالا من لینک این ویدیو رو بعدم قرار میدم دوستانی که خودشون دوست دارن ببینن اینو. این 1930 پدر بزرگ بوش بوده که عضو این گروه بوده، یعنی پدر بوش پدر و پدر بزرگ این دبلیو بوش که قبل از اوباما بود، که داره توضیح میده چجوری اون زمان دیل های میلیونی که بستن، دیل های میلیونی که بستن با هیتلر آلمان و کمکش میکردن که سلاح درست بکنه یا وسایلی که بهش میفروختن. یعنی خیلی جالب حالا که اینا حتی اعلام میکنن که امریکا به این صورت حتی به هیتلر هم کمک میکرده. یعنی در واقع تجارت با نازی‌ها بوده. بانک های نیویورک 4 تا، هریمن، جیمز و کسایی که در واقع میگه جزء این گروه بودن. Skull and Bones membership certainly has its privileges. At least 3 American presidents were or are Bonesmen. George W. Bush. این ستاره داره میگه که اینا جزء گروه این گروه اسکال اند بون بودن. این ستا رئیس جمهور امریکا. این عکسی بوده که ازشون قرار داشته و این هم پدر بزرگ بوش که همون سمبل اسکال هم داشتن اگه روی میزشون دقت میکردیم. میگه توی 2004 انتخابات 2004
میگه دوتاشون که کاندیدا بودن دوتاشون جز این گروه اسکالا بولن بودن، یعنی جمجمه و استخوان، و اولین بار در تاریخ این همچین اتفاقی میافتاده. این داره توضیح میده که چجوری میتونن عضو این گروه بشن. میگه هر سال 15 تا دانش آموز میتونن از این دانشگاهی که هست وارد بشن. میگه کارهایی که ازشون میخوان برای عضویت بعد این کارا رو انجام بدن. باید میگه همه ووت‌ها باید موافق باشه، از این صورت کاندا قبول نمیشه. میگه باید کاملا برهنه بشه، باید پاهای اونا رو کاملا ماچ کنه، پای همشونو، و بعد یک کاپ خون هم بنوشه و در تابوت باید بخوابه و با خودش هم ارضایی کنه. بعد همه اعضای اصلی این گروه میان با ماسکایی که هر کدوم یک معنی خاص داره، که میبینید یکیش مثلا کلاه پاپ داره، یکیش کلاه شیطان داره، یکیش نمیدونم مال اون چیزای قدیمو داره. خلاص هر کدوم از اینا یه معنی خاصی بر خودش داره و این کارا که تموم میشه شخص جدید به این معبد اضافه میشه. Chief accomplishments in molding a domestic and foreign policy and actual events in American history since their founding at Yale? One is they have acquired enormous political and financial power. You'll find representatives of the order in politics. What have they done with this power? What has happened to America that would not have happened had they not been the order? Creation of war and revolution. میگه اینجا داره توضیح میده که میگه اینها در واقع برنامه‌ای که برای جهان دارن، یکیش درست کردن در واقع انقلاب‌ها در کشورهای مختلفه. میگه 2 تا انقلاب و یه جنگ می‌خواستن. که میگه جنگ آلمان و هیتلر یکیش بوده. Since you've already proven that Wall Street is behind the Bolshevik Revolution and the rise of Hitler, now you're proving that the order is behind Wall Street. میگه که در واقع این گروه یعنی این دولت جهانی پشت وال استریت هست و وال استریت هم در واقع پشت اتفاقات هستش که توی دنیا میفته، مثل انقلاب ها و جنگ ها. جی پی مورگانی که الان هست، هیمن رو قبلا گفت، میگن عضواشن. این دوتا میگه از همه مهمترن که بانک جی پی مورگان همه میشناسیم. میگه در واقع کار اصلیشون اینه که در واقع بخوان کانفلیکت به وجود بیارن، یعنی بی‌نظمی. از این بی‌نظمی اینا میتونن سودهای خیلی زیادی بکنن. میگه نه اینکه اون بی‌نظمی رو درستش کنن، در واقع مدیریتش کنن. میگه اینجوری قدرت، سود و مدیریت همه چیزها رو در دستشون میگیرن. And also the early days of the Russian Revolution. In fact, in Russia, Soviet Russia in 1923. داره توضیح میده که چجوری بانک‌ها کمک میکردن به هیتلر که در واقع جنگش رو در واقع پشتوانه مالی بکنن.
Credit International was making the headlines. 1930 The BCCI was accused of laundering drug money. این بانک میگفته که نشون میداده چقدر کمک میکرده به توریستا و قاچاقچی مواد مخدر Since the bank operated freely in America که and was a regular contributor to political که بانک در واقع خیلی آزادانه فعالیت میکرده در آمریکا Bonesman George H. Bush blocked the investigation. که میگه در واقع میخواستن تحقیقات بکنن که بوش By Bonesman, این تحقیقات رو متوقف کرده. the BCCI was absorbed by more respectable banks and the subject was never revived. و میگه هیچ وقت حقیقت مشخص نشد و اجازه ندارن که نشون بده این واقعا چی کار میکرد. Pact with Bonesman. George W. Bush named 11 Bonesman officials in his first government. Add to this various senators, congressmen, and chief justices, این در واقع members of the CIA, تمام کسایی هستن که عضو این گروه هستن and directors of banks such as JP که همه میبینید داره Morgan Stanley the داره پوزیشن های یا شرایط خیلی خیلی قدرتمندی در آمریکا هستن others. Time, و مجله تایم و نیوزویک هم در واقع جز این معبد یا گروه استخوان و جمجمه هستن. یعنی اشخاصی با قدرت های خیلی زیاد با موقعیت و پوزیشن های خیلی قدرتمندی عضو این گروه هستن. Bush, Bundy, Harriman, Lord, Phelps, Rockefeller, راکفلر که همه میشناسنش، اینا همه خانواده بزرگن که عضو این گروه هن. ritual of initiation. اینا خانواده‌تن، یعنی نسل به نسل ظاهرن دارن این رو ادامه میدن. نسل اسامی که دیدید in front of their peers, and all of them owe loyalty to the order. It is estimated that there are some 800 Bonesmen alive today. Around میگه حدودا اینا فکر میکنن که چیزی حدود in political تمام 800 تا عضو داشته باشه حداقل الان. As well. I have never seen anything in the literature which leads me to believe that they have our individual rights in their hearts. What I do see in the literature and in the documents is a ruthless drive to acquire power for themselves. خب حالا در واقع داره صحبت اینجا این گروه تموم شد که این گروه ها در واقع به چه صورتی دارن این نیو ورلد اوردر رو، دولت جهانی رو درست میکنن، که تا اینجا متوجه شدیم در واقع بانک های جهانی بودن و کسانی که از جی پی مورگان تا راکفلر که اون زمان در واقع اون 4 نفری که این رو درست کردن که حالا بعدم صحبت میکنیم که چجوری دولت فدرال رو هم به وجود آوردن، اینها جزء در واقع اصلیت این گروه هستن و خانواده‌تن همچنان دارن رو ادامه میدن. و برمیگرده حالا به مسئله 9/11 که توضیح میده این چجوری و به چه صورت در واقع برنامه‌ریزی شده بوده و چجوری تمام این اتفاقات افتاده. The paper, peer-reviewed and published. Have you had a chance to look at the cover I letter? have not or- personally, but they are looking at the paper you gave me. Okay. If we give you, say, a week or two, can we get back to you after that? Absolutely. Excellent. It's very important because it is evidence of treason. I hear you. You made Building 7 comments, Mr. Kerry, before when you said Thank you very put much. down in a controlled fashion. I do know that that wall, I remember, was in danger, and I think that they made a decision based on the danger that it had of destroying other things, that they did it in a controlled fashion. اینجا الان یه دونه از این یک کسی هست که گیره به قول خودمون سپیچ داده به جان کری که داره بهش میگه که شما زمانی که 9/11 بود و ساختمون ها در واقع حالا بعد از چند روز بعد از 9/11 که ساختمون ها ریزش کرد، شما در یه مصاحبه گفتید که به خاطر خطری که وجود داشت که ساختمون ها ممکن بود از بین بره، یعنی بریزه رو سر مردم یا خیلی خرابی بیشتری وجود بیاره، در واقع شما گفتید که این رو به صورت یه روش حالا یه روشی که وجود داره در واقع این ساختمون ها رو از بین بردن. میدونید که تو کشور پیشرفته برای اینکه ساختمان‌های خیلی عظیم و بزرگ رو از بین ببرن، از یک سیستم بهش میگن دمولیشن که در واقع یه سیستم بمبگذاری
در واقع مخصوص هست به نوعی این بمب ها باید در طبقه‌های مختلف قرار بگیره، در آسانسورهای جاهای دیگه و به مرور و زمانی که میخواین ساختمون رو از بین ببرن اینا تکنیشین های مخصوصی داره که میدونن که چه موقع باید این بمب ها از بالا به پایین همینجور منفجر بشه که یه ساختمون به صورت در واقع عمودی فرو بریزه و حالت افقی پیدا نکنه، که تمام این انفجارها باید در اختلافات شاید بگم 1 ثانیه یا 2 ثانیه حتما اتفاق بیفته طبقه به طبقه. این همچین صحبتی رو کرده بوده. حالا گیر بهش داره، میگه شما همچین صحبتی رو کردی، که این فرار میکنه و میگه که من هم چیزی یادم نمیاد و سعی میکنم برم در موردش دوباره ببینم و یادم بیاد که دقیقاً چی گفتم. حالا میاد این رو در واقع میگه. اینجا بهش گیر داده، میگه نه، میگه من دقیقاً باید برم ببینم چی گفتم. دارش میگه شما تو مصاحبت این رو گفتین که یه تیکش هم پخش کرد، گفت شما دقیقاً گفتید که اینو به صورت یه روش متداول این ساختمون رو در واقع منفجر کردن و از بین بردن. حالا اینجا دوباره همین شخص در یک جای دیگه هستش، دوباره بهش گیر میده. میگه شما وقت داشتین این رو ببینین، وقت داشتین که مصاحبه خودتون رو دوباره ببینید و در موردش بخواید صحبت بکنید که آیا همچین حرفی زدید یا نه، که ظاهرا حالا محل این خبرنگار نمیذاره. که میگه من اصلا نمیفهم چی داری میگی تو، مثلا یادم هیچی متوجهش نمیشم. اینجا میاد و این علامت جمجمه استخوان رو بهش میده که نوشته بالاش بوش کری برابر با سکال اند بون. این همچنان گیر داده بهش که راجع به مصاحبت باید بگی، حاضر نیست در موردش صحبت کنه. میگه شما 1 سال قبل شما گفتین هم چیزی رو گفتین ولی حاضر نیست در موردش صحبت کنه. You made that statement at the store called Book People in Austin, Texas on April 21st of 2007 when you were being questioned about the World Trade Center collapse of the Salomon Brothers building. Senator Kerry, you cannot ignore these questions, Senator Kerry. نه عصبانی میشه، میگه شما نمیتونی این رو بی محلی کنی به این سوال. اینجا دقیقاً همون صحبتی که کرده، میگه به خاطر خطری که وجود داشته اینجوری از بین بردنش. میگه شما باید در موردش صحبت بگین، در این صحبتی که کردیم باید صحبت کنین. میگه ما همه چیز رو در مورد شما میدونیم و نمیتونی ازش فرار کنیم. ببینید اینجا در واقع تمام صحبت میکنن که اینا دمولیشن بوده و این ساختمون طبقه به طبقه و به این صورت به پایین ریخته. من حالا برای اینکه ویدیو رو بخوام کوتاه‌تر کنم، ببینید شما میتونید بعدم خودتون این لینک رو بگیرید، حالا به نوعی ویدیو رو ببینید که در موردش صحبت میکنن که چجوری تصمیماتی که گرفته شده. حالا یه بخش فقط مهم داره، من اگه پیداش بکنم، که نشون میده چجوری تمام سکیوریتی، یعنی تمام میگفت در حال 1 سال قبل فکر میکنم حدوداً سیستم سکیوریتی امنیتی این دوتا برج در واقع شرکتش فروخته میشه به جایی که بعدا مسئولش رو میکنن در واقع پسرعموی جورج بوش در دستش میگیره مثلا امنیتی اینجا رو، و شرکت های دیگه که مثلا یه شرکتی بوده مخصوص همین دمولیشن بوده که معروف بوده تو دنیا این کارا رو انجام میداده، چجوری اومدن این شرکت با یه شرکت دیگه که باز هم به خانواده بوش ربط داشته در واقع
مرجش میکنن که بتونن کنترل این شرکت هم در دست بگیرن. یعنی تمام توی 1-2 سال اخیر قبل از اتفاقات این دو برج که بخواد این اتفاقات بیفته، اینها میان و این شرکت ها رو با هم دیگه در واقع ادغام میکنن که وقتی ویدیو رو ببینید تمام اسم این شرکت ها رو برای اینکه کوتاه‌تر بشه اینجا تماما معرفی میکنه این شرکت ها رو. و بعد روزی که در واقع میخواستن حمله به این دو برج انجام بشه، یه سری مانورهای در واقع حالا نمایشی بوده که اینجا تمام اسم شرکت ها هست که صحبت میکنه. حالا من اینکه ویدیو خیلی طولانی نشه شما میتونید اینا رو بعدا خودتون ببینید، ولی مانورهایی که میخواست انجام بشه در واقع معاون اول بوش رو میفرستنش در واقع جاهایی که بتونه کنترل تمام برج‌های مراقبت امریکا رو در دست داشته باشه و در واقع بخواد این رو از ارتش میگیره و اینو به بهانه این بوده که میخواد بگه که میخواستن یه تمرین و یا مانور انجام بدن و جوری اینو برنامه‌ریزی کردن که تمام هواپیماهای جنگی از این حالت خارج بشن، یعنی به حالت آماده باش نباشن. و یه چیزی هم که جالبش این بوده، فرودگاهی که این هواپیما ازش پرواز میکرده اون فرودگاه هم مسئله امنیتیش مربوط به شرکتی بوده که همون پسرعموی جورج بوش در دسترس داشته و تمام اینا چجوری به خانواده بوش ربط پیدا میکنه که بتونن اینها رو انجام بدن. حتی صحبت میکنه زمانی که حتی هواپیما میخواسته بیاد به پنتاگون بخوره، مثلا میگفت یه جای حالا در یه حالت دادگاه ماننده که صحبت میکنه، میگه شخص جوانی که رادار رو کنترل میکرده هی به معاون اول بوش میگفته خب این هواپیما داره 20 مایل 30 مایل هی 10 مایل داره نزدیکتر میشه، ما باید بندازیمش پایین. هی میگه نه ولش کن، اینا مانور چیزیه، یعنی نمیخواد، احتیاجی نیست که بخواید بهش تیر اندازی بکنید. که اینا رو کاملا در واقع میاد و در این ویدیو به این صورت کاملا توضیح میده که بعدم توضیح میده که چجوری اینها رو در واقع میخوان ربط بدن که در واقع اون دولت جهانی بتونه خودش رو وارد خاورمیانه بکنه، چون اینا احتیاج داشتن که بتونن این خاورمیانه و سورس ها و سوددهی که براشون داشته رو بتونن کنترل بکنن. این قسمت خیلی مطالب جالبی داره، حتما ببینیدش که حالا یکم باز برگردم عقب‌تر که در واقع صحبت میکنه تمام این شرکتایی که اینجا لوگوهاشو میبینید همه نشون میده که چجوری اومده و حالا به نوعی به خانواده بوش مرج شدن یا ربط پیدا کردن. و بعد اینجا داره توضیح میده که در واقع شخصی بوده که اینا رو کنترل میکرده، در واقع همون چی بهش میگن ادوایزر، یعنی کسی که ادوایس میکنه، ایده رو کمک میکنه. اینجا میاد کاملا اینا ببینید، چون که همه با سنده خیلی برای من جالب بود، یعنی تماما میاد کامل توضیح میده که این شرکت ها تماما یا به نوعی وابستگی دارن به خانواده بوش یا وابستگی دارن به کسانی که توی کاخ سفید هستن، یعنی کاملا کسی که این دو برج رو کنترل میکردن. یا مثلا در اینجا این معاون اولیش که بوده، این شخصی که اینجا میبینید با ماسک که اینجا داره توضیح میده، میگه این یه پلیس بوده که تماما همه جا بودتش. ببینید میگه تماما جایی بوده که حتی بعد جا میومده این جواب سوالها رو میداده، که بعدم نشون میده این یه پلیس عادی بوده اون زمان، ولی بعدم چه پوزیشن های بزرگی میگیره و همینجور مرحله مقامش میره بالاتر و حتی به قسمت جنگ و اینا هم از یه پلیس به یه سرباز و این چیزا هم میرسه. اینجا داره میگه که مثلا هایجکر اومدن پاسپورتش اونجا پیدا کردن که نه خراب شده نه سوخته، هیچ اتفاقی هم براش نیافتاده، که چجوری هواپیما منفجر شده، برج به این بزرگی ریخته پایین و این پاسپورت اینقدر سالم و زیبا از این برج اومده بیرون که مال یک سعودی بوده. که این همون پلیس هست که در واقع هوملند سکیوریتی میشده رئیسش، بعدش اومده پلیس فورس عراق رو آموزش میداده. همونطور که میبینید همینطور مقامش رفته بالاتر و بالاتر، ولی میگه در سال 2012 بالاخره برای یک مسئله خیلی معمولی و مسخره اینو فرستادن زندان، به احتمال زیاد حتماش ترسیدن که دیگه زیاد صحبت بکنه. یعنی از یک پلیس معمولی نیویورک این چجوری تبدیل شده به اون تمام پوزیشنایی که گرفته.
و اینها رو در واقع میتونید قسمت این 911 رو در واقع ببینید که چقدر قشنگ اینا برنامه‌ریزی شده بوده برای اینکه بخوان اینها رو در واقع بریزن پایین و از بین ببرن. اینها در واقع هم تمام قسمتایی که در واقع به نوعی داره توضیح میده در مورد همین مسئله 9/11 که خیلی مدارکش محکمه و من خودم تا حالا همچین فیلمی ندیده بودم که اینقدر قشنگ یعنی فیلم‌های زیادی دیده بودم که میگفتن 9/11 مثلا تقلبی فیک درست نبوده فلان بوده ولی همیشه چیزای دلایل خیلی مسخره‌ای وجود داشته ولی این خیلی تو این ویدیو من دیدم خیلی زیبا اومده و نشون داده که واقعا این گروه اسکال اند بونز یا کسایی که در واقع دارن اون طرح دولت جهانی رو از چندین سالهای قبل اینو میریزن و الان سازمان ملل رو به عنوان همین خونه خودشون انتخاب کردن در واقع چجوری این مسائل رو دارن کنترل میکنن و انجام میدن. و اینجا تماما توضیحات میده و دلیل هایی که میاره و نشون میده که چرا 9/11 یا همون اتفاقاتی که افتاده به در واقع ساختگی بوده و درست در واقع نبوده. حالا اینجا قسمتی از فیلم هایی هست که اومده توضیح میده در مورد این مسئله که در واقع اینجا داره میگه که اینجا یه قسمت حالا جالبی داره واسه این چون اینقدر صفحه یوتیوب باز دارم این مقدار حالا اینترنتم کند شده فکر میکنم. Now, if you look at the way that they do this, they have drills in binary pairs. One side pretends to be the defenders, and the other side pretends to be the attackers. اینجا داره توضیح میده که برنامه حمله کردنش رو به چه صورتی انجام میدن. Anti-terrorism. What's Able Danger? Able Danger is a troop of attackers to be used to simulate attacks during anti-terror drills. Those double agents are there as actors, if you like, in normal drills. اینا تمام تو همین ویدیو بچه خیلی میتونین پیدا کنین که سمینارهایی گذاشتن که این مردم کاملا توضیح میدن که چجوری این اتفاقات افتاده. اینم وبسایت هایی که باز بیشتر در این مورد صحبت میکنه. خیلی جالبه خیلی واقعا مدارکی که ارائه میدن خیلی جالب بود. Do you agree or disagree with the RNC that this kind of rhetoric borders on political hate speech? این در واقع میگه ببخشید شما گفتید نمیخواین صحبت حالا نمیدونم مال چی بوده ولی گفته که ظاهرا بوش قبلا گفتن نمیخوام سوال سیاسی جواب بدن ولی این خبرنگار میپرسه میگه که خب من درسته که گفتید نمیخواین سوال سیاسی جواب بدین ولی سوالی که ازت دارم اینه که در واقع در اون مسئله که در مورد 9/11 مطرح شده بوده و هنوز کلیر نیست که میگه فلان حالا حواسم نبود کدوم وزارت یا حال کدوم من ارگان رو گفت که گفت میگه هنوز کلیر نیست 9/11 به چه صورتی بوده. میگه نظرتون در این مورد چیه که الان مثل بز گیر میکنه که میگه وقت برای سیاست نداریم تو اینجا. دوباره تکرار میکنه میگه دوباره وقت نیست برای پالیتیکس. گیر کرد. ببینید اینجا داره نشون میده میگه که چجوری امریکا میاد یه برنامه‌هایی رو در واقع درست میکنه برای مردمش و شستشوی مغزشون میده و کاملا ذهنشون رو دور میکنه از اتفاقات اصلی که داره توی جهان یا کشورشون میفته. این شوی خیلی معروفی هست به نام جری اسپرینگر اگه اشتباه نکنم اسمش رو درست میگم. این جری اسپرینگر شوی خیلی معروفی بوده توی زمانهای قبل که مثلا می اومده زن‌ها یا مردها، زن و شوهرها، دوست دختر دوست پسرها، یا شوی خیلی کثیفی بود. حالا من چند قسمتش هم دیده بودم خیلی افتضاحه که میاره و الکی با هم دیگه دعوا میکنن که مثلا مچ هم دیگه رو گرفتن به هم خیانت کردن. یه شوی خیلی مسخره مصنوعی و افتضاح که نشون میده چجوری مردم رو در واقع شستشوی مغزی میدن. اینم توی زمان انتخابات با ماما بوده که این نفر یه پرچم داشته که گفته بوده اتفاقات 9/11 رو دنبال بکنید، پیداش بکنید حقیقت چی بوده. به هر حال
اینجا در واقع همین مسئله 9/11 اصلا ببینید اینا در واقع این گروه که دارن دولت جهانی رو کنترل میکنن به یک چیز خیلی بزرگ احتیاج داشتن، به اتفاق خیلی بزرگ که بتونن به قسمت‌های مختلف جهان دسترسی داشته باشن و بهترینش چی بود؟ استفاده از همون مسئله القاعده که خودشون همه دیگه میدونن به لندن و CIA درست کرد و بعد از اون رسیدن به افغانستان و عراق بود به بهانه این مسائل که بتونن در واقع توی میدل ایست وارد بشن و این مشکلات مسلمان ها رو بتونن وارد کشورهای دیگه مثل الان اتفاقاتی که داره توی اروپا، آمریکا و ببخشید فرانسه، آلمان به عنوان مثال میفته و چند مدت پیش توی دانمارک افتاد و حالا توی سوئد داره میفته که در واقع این بهونه رو داشته باشن که کشورهای دیگه‌ای که حتی جزو اتحادیه اروپا هستن ولی تمایل ندارن که اطلاعات خیلی زیادی به امریکا بدن که بتونن این دولت جهانی رو جهانی ترش بکنن، در واقع بخوان در واقع تحت کنترل خودشون در بیارن و بهشون میگن شما باید مسائل امنیتی رو به ما بدین کنترل بکنیم و بتونیم این تروریست ها رو کنترل بکنیم به بهانه اینه که فقط بتونن تمام مردم دنیا رو کنترل بکنن و همونجور که درس اول ویدیو هم صحبت شد بتونن تمام مردم دنیا رو ماکروچیپ بذارن و مثل از سگ و گربه شروع شد. سگ و گربه الان چندین ساله میتونی ماکروچیپ بذاری و با اسکن کردنشون میتونن بفهمن مثلا صاحب اون سگ یا گربه کیه. الان انسان هم در واقع به همین شرایط در واقع داره وارد میشه. اینجا در واقع یه سری قسمت‌ها رو نشون میده که میگه چجوری دارن مردم رو پشت تلویزیون با خبرها و چیزایی که در واقع شبکه‌های خبری دارن میان و مردم رو شستشوی در واقع مغزی میدن که در واقع همونطور که گفتیم یک پیرامید هست و با اون چشمی که بالای این پیرامید قرار میدن و در موردش در واقع میان این سمبل در واقع به صورت عمدی در پشت دلار قرار گرفته ولی در تمام جنگ ما هم هستش. اینجا دوباره در مورد همین ماکروچیپ دارن صحبت میکنن برای کنترل امنیت. حتی خب میدونید تصاویر مال فیلم ها هست ولی داره کاملا اینها رو نشون میده که چجوری از طریق تلویزیون و سینما مغزهای ما رو اینها در دست خودشون میگیرن. میگه ماکروچیپی که توی سگ میذاره میخواد توی انسان هم قرار بده و در واقع صحبت‌هایی که اینها انجام میدن تا در واقع میرسه به در واقع قسمت‌های بعدی. میگه اینجا اصلا مواد شیمیایی چیزی وجود نداشته. میگه پودر بچه بوده اینا، اصلا جایی که منفجر کردن اصلا مواد شیمیایی وجود نداشته توی عراق. یه توضیح میده چجوری چه بلاهایی در واقع دارن سر کشورهای دیگه میارن. در مورد بچه‌ها داره توضیح میده تو این سالها چقدر در واقع میمردن. که داره توضیح میده میگه به خاطر آب بدی که توی عراق بوده چجوری بچه‌ها همه معذرت میخوام اسهال میگرفتن یا مریضه مخصوص خاصی میگرفتن و از بین میرفتن. که میگه سازمان ملل ممنوع کرد فرستادن یه سری چیزای خاص رو به عراق. اینم در واقع اسهال خونی که این بچه داشته، یعنی موادی که توی آب پیدا شده بوده توی عراق. اینم به همین صورت منظورش پیپرز اینجا روزنامه هست در واقع. میگه در واقع یه قانون جدید درست کردن که در واقع بتونن تمام این روزنامه رو کنترل بکنن. حتی ادیتورهای جدیدی هم گذاشتن که مطمئن بشن تمام این روزنامه و در واقع یک هدف رو دنبال میکنن. JP Morgan, Warburg and Rockefeller
اینا کسانی بودن که این قانون رو در واقع پشتش بودن و درستش کردن که بتونن خبرها و روزنامه‌ها رو کنترل بکنن. اینجا کانسول در واقع فورین کانسول، یعنی میشه اون چیز امور خارجه فکر میکنم. میگه در سال 1960 یک استاد دانشگاه جورج تاون یک کتاب نوشته در مورد قدرتی که همه چیز رو کنترل میکنه. میگه یه سری کاغذها و مدارک محرمانه‌ای داشت در مورد این کسانی که این کارو انجام میدن. در مورد این گروه داشته که میگه میخواستن در واقع یک اقتصاد جهانی رو به وجود بیارن. این پروفسور این مدارک محرمانه رو در واقع داشته و بتونن در واقع سیستم سیاسی هر کشوری رو بتونن کنترل بکنن و اقتصاد جهان رو در دست خودشون داشته باشن. که کنترل تمام دنیا رو بتونن دستشون بگیرن. CFR members include America's wealthiest tycoons, as well as the highly placed elite in government. که در واقع داره میگه که اینم حالا ویدئویی هست که تمام قدرتمندهای امریکا عضو این گروه ها هستن. Ruling class journalists, written by Richard Harwood, describes the CFR membership as the ruling establishment in the United States. در مورد عضو شدن در CFR داره توضیح میده که چجوری شما میتونید در واقع کنترل هایی رو بخواید در دستتون بگیرین و قدرت و پول زیادی داشته باشین. NBC, CBS, ABC, PBS, فاکس که میدونین فاکس نیوز در واقع حتی خود امریکایی هم خیلی بدشون میاد ازش. نشون میده تمام اینا چجوری با هم هماهنگن که تمام امریکا رو بتونن با هم شستشوی مغزی بدن. CFR members Michael Eisner of Disney and ABC's Thomas Murphy merged their media empire. اینم در واقع چیزی که با هم دیگه ABC و والت دیزنی با هم مخلوط شدن که بتونن در واقع عضوی از این گروه شدن، دوباره گروه CFR. این CFR در واقع کنترل مسائل خبری دنیا را در دست داشته. که اینا هم گفت حتی جزو CFR هستن. دوباره اومدن دو تا شرکت بزرگ دیگر رو با هم دیگه مرج کردن، مخلوط کردن که بتونن ببینید خیلی، یعنی این اتفاقات انقدر افتادی مخلوط کردن ها که بتونن انواع اقسام جای مختلف رو در دست بگیرن. ABC اسم میبینید همه شرکت های معروف CBS Corporation and Comcast have one thing in common. The executives who run them belong to an international crime syndicate whose American branch is the Council on Foreign Relations. The CFR okay, Council on Foreign Relations میشه، آره CFR میشه. David Rockefeller, the son of the Rockefeller banking and oil dynasty. دیوید راکفلر که پسر این راکفلر معروف اولیه بوده. اینا همه جز این CFR هستن که در واقع در اول این قسمتش گفت که اینها در واقع کنترل دانسته های آمریکایی ها رو در دسترس خودشون دارن، یعنی که میخوان بدونن آمریکایی ها چی رو باید بدونن، چی رو نباید بدونن و چی رو باید چجوری بدونن. در واقع این همه مخلوط کردن شرکت های خبری و عوض کردن ادیتورها و قانونهایی که گذاشتن همش به خاطر همین بوده. Although media seems to be biased, either being conservative or Democrat,
The men who own these media corporations care nothing about these political parties. The job of these corporations is to keep the people divided on social issues while telling the masses of people globalization, a one world order, and illegal foreign wars of aggression are all necessary and for your benefit. Time Warner CEO Jeffrey Bukes, این تایم وارنر یکی از بزرگترین شرکت‌های خبری هست دیگه. Board of Director of the Walt Disney Company, نه مال والت دیزنی هستش. George Soros, financier of Media Matters, CFR member. اینا تماما جز همین CFR هستن. CEO of News Corp, CFR member. Leslie Stahl, co-editor of 60 Minutes. 60 Minutes یکی از معروفترین و قدیمی‌ترین برنامه‌های امریکا است که خیلی طرفدار داره، حتی خود تو امریکا هم تو خود دنیا، که خیلی ها مثلا حرفاشون رو قبول دارن. یعنی در واقع ما الان داریم وارد اون بخشی میشیم که نشون میده چجوری حالا مدیا میاد و مغزای مردم رو شستشو میده. NBC هم که همه میدونن چقدر معروفه. دیوید راکفلر در واقع مهمترین عضوش هست. کسینجر هم همینطور و بیل کلینتون. اوپرا هم همینطور. جورج سوروس یکی از میلیون‌های امریکا هست. سیون بری رئیس و CNBC. اینا همه. اینم که همه میشناسنش، مال زمان بوش. President of CNN. اینم واشنگتن پست که میدونید خیلی روزنامه معروفی است. که اینا همه جز این گروه هستن و در واقع خطها رو خودشون با هم دیگه مشخص میکنن که چی باید به چه صورتی اعلام بشه و مطرح بشه. این اصلیتش آلمانیه که اینا میگه از آلمان اومد امریکایی شد و چجوری اومد و مدیریت فدرال رو در دولت فدرال در دستش گرفت. When instead of acting like last resort moneylenders as their mission states, they became involved in dictating the macroeconomic policies of deeply indebted nations, drowning them in more and more debt. داره کاملا توضیح میده که ما الان وارد بخش قسمتی میشیم که توضیح میده چجوری سیاست‌هایی رو که یعنی نشون میده که چجوری این گروه حتی اومد به فدرال رسید، چون همونطور حالا بعدم توضیح میده که فدرال چجوری بانک‌های خصوصی دولت فدرال کنترل میکنن و در واقع اون مسئله‌ای که میخوان تمام مردم به صورت اسلیو یعنی برده باشن و اینقدر همیشه قرض داشته باشن به بانک‌ها و مؤسسات دولتی که نتونن نفس بکشن و این چیزی بودی که اینا میخواستن انجام بدن و تا الان هم به خوبی داشته پیش میرفته. اینجا داره میگه که این شخص چقدر سعی داشته توضیح بده این مسئله رو. یعنی میگه همیشه مشخصه که بانک‌ها می‌خواستن کشورها رو کنترل بکنن. That's why even today, you look at the immigration laws, you look what's happening with immigration in America. Why is it happening? On one hand, people say we had this 9/11 attack, and we have to get ID cards for people, RFID chips, everybody has to be identified. که میگه بعد از 9 سال یا 9/11 چه تصمیماتی گرفتن؟ Security is foremost in everybody's mind, right? On the other hand, خب این در کل میشه حالا صحبتایی که ما در مورد این معرفی دولت و چیزهای دیگه
تمام صحبتایی که داشتیم رو دیدین. در ویدیو بعد حالا همینجور قدم به قدم پیش میریم و میگیم که اینا بعدم چجوری حالا همه چیز رو تحت کنترل خودشون گرفتن. تا ویدیو بعد فعلا خدا نگهدار.